سلام دوستان، دازور علی هستم خدمتتون. در این پارت ویژه منطقه باستانی بسیار مهمی اومدیم. همینطوری که دوستان عزیز دقت میکنید سنگای اینجا حالا تراش میدادن و برش میدادن جهت انتقال برای مکانهای پایین دست که بسیار اینجا منطقه باستانی بکری هستش و اینجا هم جون میده واسه ارائه کردن یک تکنیک ها یا چندین تکنیک مهم واسه دازینگ. سازهای صخره‌ای هستش دوستان عزیز من. امروز در مورد ذرات باید یه سری مطالب خدمت دوستان عرض کنیم که ذرات اصلا چی هستن، از نزدیک ببینیم که واکنش دستگاه روی ذرات چطوره که دوستان دچار اشتباهی محاسباتی خودشون نشن و همچنین سازهایی که در ارتفاع هستن یه توضیحاتی بدیم، چون سازهایی که در ارتفاع و درون گوردخما هستن اکثرا بارای بسیار خوبی دارن، فقط باید تکنیک زدن و رسیدن بهشون رو کامل توضیح بدیم. دوستان عزیز، همینطوری که مشاهده میفرمایید ارتفاع خود این صخره باستانی بسیار بسیار زیاد هستش و علائم و نشانهای بسیار زیادی هم داره که الان از نزدیک مشاهده میکنیم و تک تک توضیح میدیم و آموزشمون رو شروع میکنیم. دوستان با ما باشید عزیزان من. همراهان کانال، همینطور که مشاهده میکنید تراش خود سنگ رو داشته باشید، راحت از سنگ هایی که با علم ریاضی روشون کار شده و تراش خوردن راحت نگذرید. دوست عزیز من، این جوغنم اینجا داشته باش. بنده تازه یه مقداری آبم ریختیم درون خود جوغنمون اینجا که ببینید چقدر زیباست و در عهد باستان چه تکنیک هایی که نمی زدن اینجا دوستان عزیز. پس مبحث خیلی مهم هستش دوستان عزیز. امیدواریم تک تک این جزئیات ها به خاطر دوستان عزیز بسپار. دوستان عزیز خدمت شما عرض کنم، یه دازور حرفه‌ای کسی که میخواد با سیستم دازینگ کار کنه نباید احساس کنه یه شیء مثلا غریبه تو دستشه یا یه تیکه، حالا مثل یه گوشی که تو دستتون هست عادت کردین بهش و جزئی از زندگیتون هست، اینو باید ضبط در 1000 کنید. دوستان عزیزم خدمت دوستان عرض کنم، عزیزانی که با دازینگ کار میکنن باید دقت داشته باشن که اصلا و ابدا و تحت هیچ شرایطی احساس نکنن. ببین دوست من 2 نمونه پایه ها را اینجا میذارم. بالاخره پایه است ولی متریال، بس متریال قدیم و جدیده. متریالی که الان اینجا مشاهده میفرمایید مثلا اینا رو دست فشار کمتری میاره چون وزنشون کمه. اینا چون بزرگتره بالاخره واسه یه افرادی هستن، بالاخره از لحاظ قدرتی از هر لحاظ که شما بخواین حساب کنین اینا آدمایی هستن توان دارن، بالاخره توان کار کردن و توان خدمت شما عرض کنم کار با این نوع سیستم ها دارن. خدمت عزیزان گلم که من عرض کنم، نکته بسیار بسیار مهمی که من اینجا خدمتون عرض میکنم اینه دوستان عزیز من، خیال نکنید دازینگ یه شیئیه و این شی هم یه فرض کنید یه تیکه آهن غریبه یا یه چیزی تو دست شما. کسی که دازینگ میگیره تو دستش باید احساسش چی باشه دوست من؟ باید این اصلا با بدنش ست باشه، اصلا احساس نکنه یه شیئی تو دستشه. یعنی باید احساس کنه دازینگ جزئی از بدن دازور هستش. واسه اون کاربری که میخواد کار کنه، اون اپراتوری که این همه وقت میذاره باید سعی کنه
دازینگ جزئی از بدنش باشه. ما هم سعی میکنیم دوستانا در محیط های فوق العاده باستانی جایی آموزش بدیم که حسی دوچندان بهشون دست بده برای درک فرمول ها و کل تکنیک های دازینگ. دوستان عزیزم، این صخره‌ای که الان شما مشاهده میکنید با این طول و با ارتفاع بسیار زیاد، شما بخوای این صخره رو بزنید، شما اگر از پایین بزنید بالاخره اینطوری که مشاهده میکنید تا یه حدودیش شاید بتونید برید بالا، حالا چه با نردبون چوبی چه با تناب کوهنوردی، حالا فرض کن یه تکنیک زدی و رفتی بالا. بهترین راه این هستش که شما از بالا بزنید. وقتی از بالای صخره بزنید، چون عمق واسه دازینگ چیز نیست، مهم نیست و در هر عمقی قادر هستش بهترین آورده و بهترین لوکیشن رو تقدیم شما کنه، پس بهتری برید از بالا بزنید و نگران این ارتفاع نباشید. ارتفاع زیاد به نظر میاد، ارتفاع شاید 20 متر باشه، حدوداً شاید 20 متر 30 متر 40 متر باشه که این برای دازینگ زیاد مهم نیست. شما وقتی از بالا بزنید عمق بهتون میده، عمق میاید محاسبه میکنید، حالا تو ارتفاع محاسبه میکنید که من آقا تو عمق 10 متری این صخره یا 5 متری یا 20 متری این صخره یک شیء باستانی داره. حالا اگه دقت کرده باشین درختی که میبینید از خود دل صخره رشد کرده زده بیرون، بغلش نگاه کنیم مثل یک، حالا شبیه به یک ورودی هستش، نمیگیم ورودی، شبیه به یک ورودی. خب شما از پایین بخواید بزنید راش خیلی بد مسیره، ولی اگر از بالا بزنید عمق به شما میده، مثلا 15 متر 10 متر، شما اینجا میاید دیگه راحت بهش دسترسی پیدا میکنید. مباحث صخره علل خصوص جاهای باستانی که دیگه چنین نشانه های بارزی داره. ببین این دهنه جوغن الان ما اینجا داریم میبینیم، اصلا داریم لذت میبریم، چنان تراش خورده و چنان محاسبه شده دقیق زدن، ما آب ریختیم که دوستان بهتر ببینن. شاید دهنه خود جوغنه شاید حدوداً 15 سانت 20 سانت، عمقش هم کم. دوستان عزیز، خواهشی که میکنم تک سنگ هایی، حتی همین شما بر میخوری به یک محیط باستان، یه سنگی از جوغن توش، اصلا خود همین رو یه دستگاه بزن، بعد برو سراغ محیط اطرافی که تو چشم میخوره و به شدت هم به چشم میخوره. حالا شما فرض کن اون دهنه بالایی که مشاهده میکنید ورودی هم داره، فکر کنید اونجا جنس پنهونه. شما اگر برید 10 متر بالاتر 15 متر بالاتر میشه اونجا را گرفت، ولی بهترین راه دسترسیش اینه که از بالا بزنید و همونجا کارا یکسره کنید. غار باستانی هستش، همونطور که میبینید الان تقریبا ورودی شما داریم میبینیم، همینطور ادامه داره تا بیاد منتهی بشه به این صخره که اینجا سنگ‌های یک دست تراش میدادن برای سازه های زیر که در چند کیلومتری پایین تر از این سنگ ها استفاده میکردن. حالا بحث بردن اینا واقعا خیلی شگفت انگیزه. حالا ما میگیم اهرام ثلاثه، همین سنگ چند تونی ها اینجا برداشتن بردن. حالا این تکه‌ای که ما اینجا داریم فیلم رو میگیریم، این تکه کوچکترین تکه تراش خوردشه، تکه جابجا کردن، مقبره پایین هست، با چه علمی اینا را جابجا کردن باعث حیرته و ما اینجا باید به اهمیت تمدن‌های باستان پی ببریم و گام به گام و با فرمول‌های ویژه سعی کنیم اشیایی که این قوم متمدن در طی هزاران سال از ایلام بگیر تا ساسانی، حالا دیگه خودتون محاسبه کنید، هخامنش، سلوکی، اشکانی و ساسانی و از ایلام به پایین، چقدر حرفه‌ای بودن، چقدر رو کاراشون دقت میکردن تا بتونن یه شیئی رو پنهون کنن. دوستان عزیز، میریم اونجا یه سری اطلاعات کاری اونجا باید بهتون بدیم که 100% به دردتون میخوره. با ما باشید عزیزان من.
همینطوری که مشاهده میکنید مناطق صخره‌ای شبیه به راه پله زیاد دارن و هر آن احتمال هستش درون این راه پله ها چیزای باستانی دفن کردن یا با فرمول خیلی خاص و حرفه‌ای خدمت دوستانم عرض کنم قایم کردن. دوستان عزیز، بعضی جاهاش باید خیلی دقت کنید. الان اگر دقت کنید اینجا مثل یک راه پله میمونه. اینجا که من وایسادم نه پله دوم نه ولی پله سوم. پله سوم مثل این که تا یه حدودی راه میده که به جایی برسه. حالا ما اینجا شروع میکنیم به آموزش دستگاه زدن که چطوری شما باید مناطق صخره‌ای بزنید و در ضمن یه سری چیزام هست راجع به ذرات که اینا رو هم باید توضیح دقیقی راجع بهشون دوستان عزیزم بدیم. دوستان عزیز شروع میکنیم. ببین عزیزان من، ما وقتی به یه صخره اینطوری میخوریم بعد از خوراک گذاری و تستی که انجام دادیم و هیچ گونه استکاکی هم بین پایه هامون نبود و مطمئن بودیم چیزه. ببین الان من خود این پله رو میخوام بزنم. این پله رو یکی اینطوری میزنی دوست عزیز من، حالا جنوب شمال شرق و غرب بس آموزش هستش. ببین دوست من اینجا داره اشاره میکنه به قبرستونی که با توجه به دهنه آنتنی که شما میبینید دوستان، دهنه آنتن نشان دهنده حداقل 500 متری که یک مقبره ما در سمت پایین داریم، چون اینجا محلی بوده که سنگا رو تراش میدادن و انتقال میدادن اونجا. خب یه آنتن دیگه ما روی لبه میزنیم که آیا ببینیم چیزی در درون خود این پله قایم هست یا نه. ببین دوست من خیلی راحت لبه رو میگیریم و ببین دوستان من چیزی اینجا به ما نداد. اینا حسب تمرینه، چون ما رو طلا، رو نقره و رو فلزات دیگه هم تست میکنیم. حالا برمیگردیم اینجا رو. ببین دوست من ما این صخره ارتفاعش بالاست. به چه دلیل میگم باید بریم از بالا بزنیم؟ به این دلیل. ببین من وقتی اینجا رو دارم میزنم، ببین دوست عزیز من، ما واگرا یا برگشت آنتن داریم. خب اینجا رو ما بخوایم محاسبه کنیم تا نزدیک این بطه‌ای که درون این صخره رشد کرده تا اینجا رو پوشش میدیم. پس ما به همین دلیلی که ما میگیم باید بریم از بالا بزنیم که بیشتر کنترل 100% داشته باشیم. دوستان عزیزم این نکات کلیدی هستش در مناطق صخره‌ای و در مناطق باستانی صخره‌ای. اینا را رعایت کنید. از پایین حاشیه رو میزنید ولی مستقیم میرید بالا که از بالا کار دیگه آنالیز کنید. اگه قرار لوکیشنی چیزی به شما بده حتما بهتون بده. دوستان من، دوستان مثلا همین قسمتی که مثل راه پله میمونه، من الان میتونم اینجا دستگاهش بزنم. من الان اینجا بزنم شامل حال مثلا تا ارتفاع 7-8 متر بالا سرم میشه، ولی خب حسب آموزش هستش. من هم دوستان یاد بگیرن هم دو حرکت انجام میدن، هم بازوهامو میچسبونم به بدنم ببین، و هم بازوهامو از بدنم چند سانتی جدا میکنم. ببین فرقی برای یک آدم حرفه‌ای اینجا دیگه نداره. دوستان بعضی موقع سوال میکنن عزیزان آقا من دستگاه میزنم چرا سریع واکنش نشون نمیده؟ میپرسید دوست عزیزم چند وقت داز این کار میکنی؟ مثلا میگه 1 ماه 2 ماه 10 روزه 20 روزه یا 1 هفته است یا 3 ماهه. دوست عزیزم مثل این میمونه که من شما را تحت فشار قرار بدم بگم رانندگی یا طی 4 روز شما باید یا 1 هفته یاد بگیری. نه دوست من، تمرین میخواد جهت
عمق زنی، ابعاد زنی. فقط یه خواهش اینجا از دوستان دارم، دوستانی که مراحل آموزشی ها دارن طی میکنن، یه دوستی یه همراهی مثلا باشه باشون، یه نفر بهش بگن ببین این نکته خیلی نکته کلیدی هستش دوستان عزیز. بگن مثلا دوست عزیزم شما در طول خدمت عالی عرض کنم 10 متری من روی یک جهت خاص، نه اینکه یه آدم آماتور را بیای 360 درجه قرار بگیره توش 360 درجه دورش یه شیپ قایم کنی، یه تیکه طلا. نه، شما بیان یه تیکه طلا بهش بگی دوست عزیزم من یک تیکه طلا تو رو به غرب برای شما پنهون کردم. ایشون دیگه ذهنش رو غرب متمرکزه، آنتن میزنه رو به شرق. حالا اون شیء بالاخره با چند بار خطا، آزمون خطا پیدا میکنه. یواش یواش طول 5 متر این طلا یا نقره را جابجا میکنین، دوستت میگی بزن تو شرقه، حالا اون تو شرق برای شما پیدا میکنه. بعد از اینکه راه افتاد ایشون مراحل پله به پله طی کرد، میایین بهش میگین من یک شیئی در غرب و شمال برای شما قایم کردم، یا در غرب و شمال غربی. ببین آروم آروم بهش یه لوکیشن میدید، نه اینکه بیا بگید یه چیزی پیدا انداختم اطراف دورت پنهون کردم. خب بنده خدا 360 درجه اول کارش قاطی میشه، نمیتونه بزنه. بعد مثلا میگی طرف غرب و شمال غرب قایم کردم، ایشون تمرینش ادامه میده. بعد میگی طرف غرب و شمال، بعد بهش میگی طرف غرب، شمال و شرق. بعد بهش میگی هر 4 طرف من یک جنسی در 4 جهت، یا شمال یا جنوب یا شرق یا غرب، در یک فاصله برای شما پنهون کردم، اونم فاصله متوسط، اینم برای من پیدا کنید. ببین دوست عزیز من، اینجاست که این دازور گام به گام پیش میره، گام به گام سوار کار میشه و گام به گام راحت میتونه ابعاد را محاسبه کنه. الکی دوستتون و همکارتون رو به اشتباه نندازین. این ارزم واسه افرادی هستش که تازه وارد این کار شدن و به قولی میگیم آماتور هستن، یا رو به میخوان کارا حالا پله به پله گام به گام طی کنن. دوستان شرایط پس یادتون نره، هر 8 جهت 4 جهت اصلی و 4 جهت فرعی ها میانید قاطی کار میکنید، براش پنهون میکنید و بهش آمار میدید که تو جهده که این تمرکزش به هم نخوره، یواش یواش پله به پله گام به گام گام به گام مثل نردبان قدم ها را طی کنه تا به آخر برسه. دوستان در اینجا با ما باشید، میخوایم یه نکات مهمی در مورد ذرات براتون بگیم. دوستان عزیزم، خدمت دوستان گلم که عرض کنم، ما اینجا همینطور که مشاهده میکنید از یکی از دوستانمون خواستیم یه مقدار ذرات به دست ما از هر طیفی برسونه. دوستان عزیز با ما باشید اینجا. ببین دوستان، ما یه ذرات تا بیای از نزدیک بگیریم کاملا مشخصه. ذرات فلز، حالا تو مثلا عمق در اومده ذرات بسیار ریزی هستن. اینا ذرات دقت کنید، این ذرات، ببین دوست عزیزم، این ذراتی که مد نظر دوستانه. خب میایم اینجا روی سنگ، از یکی از دوستانمون گلمون هم درخواست کردیم، جناب اردلای برامون فرستادن. ببین یک ذرات زردی اگر میبینید با دقت کنیم اینجا، کلا ذرات زرد طلایی رنگ، یعنی هر که ببینه میگه آقا اینا طلان، سنگ طلان یا رگه های طلا هستن. ببین درون اینم هستش. ببین دوستم، اینا رو ما با فاصله اینجا میذاریم. یک انگشتر نقره 50 سال 100 سال هم داریم. دوستان دوباره بیای اینجا اینم ببینید. ذرات اگر اینجا مشاهده کنید، ذرات زرد رنگ رو میبینید اینجا چسبیده به خود سنگ، یعنی کامل مشخصه که یک ذرات زرد رنگی که هر عقل سالمی رو به اشتباه میندازه. خب و دوستان عزیز،
اینم یک تکه حالا از عمق در اومده، بالاخره یک سنگی هستش که فشردگی بالایی داره ولی چگالیش کمه، فشرده است. مشخص بافتش چطوری هستش. پس ما 3 نوع خوراک اینجا داریم. مونده یک انگشتر نقره. خب من الان این ذراتی که اینجا هستش حداقل 1 گرم ذرات روی سطح داریم. اینا خدمت دوستانی عرض میکنم که میان خواهش میکنم ذراتا با کل کار چیز نکنن، قاطی نکنن، خیال کنن 100% داره میزنه. ببین دوست عزیزم، اینم یک تکه فلز باستان هستش. دوباره اینم بگیر دوست عزیز من، اینم یک تکه فلز باستانه که از عمق در اومده کامل. اینم میذاریم بغل و تک به تک اینا رو تست میکنیم تا دوستان طی دستگاه زدن و حفاری نکات کلیدی تو ذهنشون حک بشه و بمونه. عزیزم دوست عزیز، این ذرات رو میبینی اینجا. الان من خیلی راحت میخوام آموزش رو از نزدیک شروع کنم و شما در جریان قرار بگیرید. ببین دوست من، این ذرات دقیقا روبروی ما هستش. ذرات هم ریختیم روی تیکه سنگ که هیچ گونه دیگه خاکی چیزی هم باهاشون قاطی نشه. خب دوست من، ما اینجا خوراکمون نقره باستانه. حالا شما خیال کنید طلا هست یا نقره، شما میخواین حدس بزنید واکنش دستگاه روی ذرات چطور هستش. ببین دوست عزیزم، این ذرات با نوک آنتن دارم بهشون اشاره میکنم، اینا ذرات. من الان به صورت نشسته یه دستگاه برای شما میزنم. ببین نوک آنتن ها هر سمتی باشه همون مکانو میگیره. دوستان شما خیال نکنید وقتی آنتناتون رو به شمال بود مثلا حالا شاید غربم بگیره. این یک اشتباه محاسباتی که خیلی از دوستان دارن. قانون بندیه، ما یک شمال داریم، یک جنوب، یک شرق، یک غرب. دستگاه باید رو هر 4 جهت زده بشه، بعد جهت‌های فرعی هم اضافه کنید. این ذراتی که شما میفرمایید اینجا ما میبینید و ما ریختیم و با چشمای خودتون میبینید. ببین دوست عزیزم، هیچ گونه واکنشی ما روی ذراتی که در عمق در اومد نداریم. ببین دوست عزیز، الان من یک انگشتر نقره تقریبا با خلوص بالا اضافه میکنم روی چی؟ روی خدمت شما عرض کنم این ذرات. الان که دیدیم هیچ گونه واکنشی دستگاه نشون روی ذرات نداد. بازم انگشتر رو برمیدارم، سر پا هم میزنم که دوستان دیگه خیالشون جمع بشه. ببین دوست من، واگرا یا برگشت کل آنتن با یک سرعت خاص و متعادل. شما اگه سرعتتون کم و زیاد باشه بدونید خطا از خودتون، خطا از دازینگ نیست. چنانچه متریال با کیفیت باشه 0.01% هم خطا نداره. ما میایم انگشتر رو اضافه میکنیم روی ذراتی که در جلومون هستش. ببین دوست من، اینجا رو داشته باش. ببین به همین راحتی، یعنی دقت کن بازم. خب من میشینم، جنس رو سطحه، جنس ما چند ثانیه هم 1 دقیقه هم نیست اینجا گذاشتیم، ولی ببین دستگاه فوری میاد آمار به ما میده که یک جنسی اینجا هست. با توجه به خوراک شما یک چیزی 100% شبیه خوراک شما در اینجا موجوده و ما میایم روی خود چیز یک قفل، حالا میخوره به سنگ ولی خب به صخره خورد، میایم اینجا سر پا وامیسیم و یک قفل کاملا بمون میده. خب ببین دوست عزیز، ذرات هیچ تأثیری روی خوراکی که شما دارید نداره. الان ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میایم دوباره یک اینا رو طلا امتحان میکنیم، انشالله که اینا ذرات طلا باشه. شاید هم ذرات طلا باشه تو این نمونه سنگ. ببین من این سنگ قرار میدم اینجا،
و باز خوراک نقره رو حذفش میکنم، اینم میذاریم. ببین الان با چندین نوع چیزای مختلف ما برخورد کردیم و سر راهمونه. خوراک اصلیمون هم یک نقره بسیار باستانی هستش، حالا نقره امروزی فرقی نداره. ببین دوباره ما میایم روی خود همین ذرات که یه میکسیه دیگه، یه میکس کاملیه، یه تست میزنیم. ببین دوست من، اصلا مولکولی که این شیء درست کرده در وجود اینا نیست دوست عزیز من، که دوستان میگن ذرات ما رو میکشد سمت خودش. ذرات اون همه قدرت نداره. من تازه یه نقطه به شما نشون دادم در 400-500 متری پایین دستم، اینجا که صخره تراشیدن اینجا بردن، راحت دستگاه داره قفل میکنه. من مطمئنم اونجا خبری هست، ولی اینجا نزدیک در 1 متریم یه میکسی از ذرات، از مواد معدنی خاص و همه چیز هستش. حالا اینجا رو دقت کن دوست من، بازم ما انگشتر رو دوباره اضافه میکنیم وسط خود این چند نمونه مواد معدنی، حالا فشرده و سنگین و نیمه سنگین و هر چی شما بگید اینجا هست. ما نقرمون رو اضافه کردیم، حالا چه طلا باشه چه نقره باشه. ببین دوست من الان اینجا رو داشته باش، خیلی راحت دیگه، خودتون رو به چالش خواهشاً نکشید. ببین اصلا من تا بیام فکر کنم دستگاه به من آمار داد مگه چند گرم انگشتره؟ 3-4 گرم انگشتره. حالا اگر این تو عمق باشه قدرت گیرایی همین انگشتر حداقل 3 برابر میشه، حداقل کفش 2.5 برابر میشه. این انگشتر رو گذاشتیم اینجا، میایم بفرما دوست عزیزم، به همین راحتی قفل داریم. پس ما بین 4-5 ذرات مختلف چیزی به جز نقره نتونستیم پیدا کنیم، چون الان نقرمون درونشون هست. اینا رو دقت کنید الکی گیر ذرات نیفتید. ذرات هم اگر بخواد کوچکترین تأثیری روی کار شما بذاره، شاید یک آنتن جزئی با سرعت ملایم شما را به یه سمتی ببره که شما یا میدونید یه منطقه باستانی تهی هستش، یا میدونید ذراتی هستش، یا تونل هستش، یا سازه‌ای هستش فاقد فلز. ببین دوست من این همه قدرت ذرات نداره که دستگاه را با سرعت تمام تو 200 متری بکشونه. من برمیگردم الان الان ببین شما همون قسمتی که من زدم، میخوام کار رو ببینید رو به چیزه. من الان چیز میکنم، ببین عمدن من از نقطم فاصله گرفتم. ببین سریع مسیر رو به من داد، من برمیگردم مسیر رو پیدا کردم، دقیقاً تو شیب تپم هستش، تو شیب همین تپه مایل به همین غار، اونجا یه شیعی هست که با شدت هرچه تمامتر دستگاه منو میکشونه سمت تقریبا صخره های اونجا. بله دیگه در این حد بهتون بگم قدرت دازینگ اینه. اینجا کجا اونجا کجا، اینجا من راحت دارم رو هدف میزنم نمیگیره. حالا ما میایم تعویض خوراک میکنیم دوستان. ببین ما الان میایم یه تعویض خوراک اساسی اینجا انجام میدیم دوست من بدم. ما نقره هامونو از صحنه دور میکنیم، هر دوتاشو دور میکنیم و یک قطعه طلا مثلا ور میداریم، یک قطعه طلا ور میداریم. و دوست عزیزان دقت کرده باشی، من اینجا یه آموزش بهتون بدم. ببین دوست من بافت خود این ذرات میبینی اینجا، وقتی میگم خوراک زیاد بزرگ، الان میخواین خوراک بزرگ استفاده کنین، این دست خودتونه. این ذرات زرد من اگر حالا اجازه بدید یه لحظه من از یه چراغو هم استفاده کنم، نه نیست پیشمون، که خود ذرات ها بتونیم بگیریم. این ذرات ها ما اگر با دقت اینجا
عزیزم شما اگه با دقت اینجا نگاه کنید الان ذرات زرد رو میبینید که به صورت مثل این که رگه طلایی هستن، یا الان تو فیلم دارم دقیق بهتون نشون میدم. ببین دوست من دقیق مشخص هستش، عین این که یه ذره طلایی هستش. ببین من همینا که خوراک بدم، همینا که خوراک بدم چون هم سطح اون سنگ اونجا هست اونا برامون میزنه، بعد رو طلا میخوام تست کنم. ببین دوست من همین یه ذره برام کافیه که اینا به عنوان خوراک استفاده کنم. و این یه تکه سنگ میبینید، این یه تکه سنگ حاوی همین مواد هستش. حالا بعد رو طلا تست میکنیم ببینیم طلا هست یا نیست. ببین دوست عزیزم، ببین به همین راحتی فوری آف کرد رو اینا. حالا من بیام رو این ذرات، ببین دوست عزیز من رد داریم روی اینا، حتی رد داریم روی نقرمون، روی نقره مثلا همین خوراکی که من دادم روی نقره هم رد داریم. حالا نمیدونم دوستان من اینا را کجا گذاشتم، پیداشون میکنیم بعد. ببین دوست عزیز من همین سنگی که اینجا میبینید با توجه به این نوع ذراتی که زرد، حالا شاید طلا باشه شاید سنگ طلا باشه، من اینجا میزنم. ببین دوست من، ببین به آرومی این ذرات نیستن، اینا یه نوع فلزن که من دارم میگیرم. پس ببین دوست عزیز من کمترین خوراک موجودم برای دازینگ مهم هستش. مثلا شاید چند سوت، حالا من نمیدونم طلا هستن یا چه ذراتی درون این بافت دارن برق میزنن، ولی الان من اینا رو طلا هم میزنم که ببینیم واکنش طلا روشون چطور هستش. ما اینجا طلامون رو بر میداریم دوست عزیز من. بله ما طلامون رو برداشتیم، اقدام به خوراک گذاری میکنیم. دوباره میایم رو همین چیزای مبتدی که اینجا گذاشتیم، چون اونا حالا زرده، بعد میریم سراغ اون. ببین دوست عزیز چیزی از اینا نمیگیره. حالا ما میایم رو خود این سنگی که حالا یه ذره شاید طلا توش باشه، شاید ما تا تست نکنیم نمیتونیم کوچکترین نظر رو بدیم آیا درون این بافت این سنگی که زرده طلا وجود داره یا نداره. حالا فرض کن این یه رگه طلاست و دوستانم مواجه شدن باهاش. ببین دوست عزیز من، ببین خیلی با شدت و حدت کمی میگیره. دقت کن دوست من، دقت داشته باش. اگه دقت کنی من میشینم که شما ببینید. ببین دوست من اون سرعتی که باید باشه این رگه طلاست. بله این تو بافت این سنگ یه رگه طلای، حالا بگیم یه سوت، نیم سوت طلا، 2 سوت طلا، شاید اصلا نیم سوت طلا تو این باشه، ولی برخورد دازینگ به این اون همه قدرت واکنشی که روی یه شیء طلا داره نداره. ببین دوست عزیز من شما خوب توجه کنید. ببین وقتی من میگم دقت کنید به ذرات نخورید، دقت کنید به حفره نخورید و سرعت آنتنا را محاسبه کنید، دوستان دلیلش این است این سنگ حاوی طلا هستش. حالا چند سوت طلا درون بافت این سنگ وجود داره، ولی در اون حدت شدتی نیست که زیاد باشه و یه دازه را بخواد به خطای محاسباتی بندازه که بله این منو از فاصله 400 متری آورده. بله اگر این صخره پر از طلا باشه، 50 گرم 100 گرم طلا تو بافتش باشه، 20 گرم 30 گرم طلا باشه، بله کنش داره. ولی نه اینکه این ذرات رو ببین، بازم تاکید میکنم ببین این ذرات من چطوری داره میزنه برامون. ببین سرعت خیلی آروم. وقتی سرعت آرومه خب من اگر به یک معدنی خوردم ارزش داره، ولی وقتی من یه تیکه سنگ دارم که این ذرات توشه، مگه من چقدر طلا میتونم از این استخراج کنم؟ میبینید دوستان من دقیقا دارن برق میزنن و مشخصه
هستن. ببین دوست من کامل مشخصه، چون بعضی موقع پریت یا همون طلای ابلهان خیلی شبیه ولی دستگاه واکنشی نداره. ما الان شاهد واکنش دستگاه روی ذرات طلا بودیم به صورت متوسط رو به ضعیف. خب این نشون میده که شما با یه رگه طرف هستید، ولی حالا اگر شما فرض کنید یه شیء باستانی باشه، چه قدرتی روی شیء باستانی میده و تا چه حتی اگر 100 متر 200 متر 500 متر اون طرف در باشه این شیء باستانی، شما به راحتی هرچه تمامتر میتونید اینا بزنید. دوستان در ادامه با ما باشید. دوستان عزیز، همینطوری که مشاهده میکنید، ببین این ذرات ها اگر توی فیلم حالا بعضی موقع برق بزنه و با چشم بشه دید، حالا آره بعضیش موقع فیلم مشخصه چون بعضی چیزاش داره برق میزنه. حالا توی جهتی من بگیرم که اینا هم ذراتی از یک معدن تقریبا که رگه های طلا داره. اینا دوستان این همه قدرت نداره که یک دازینگو بخواد به اشتباه با یه شیء باستانی بندازه. شیء باستانی شیئی که یعنی سالم هستش و در دل عمق هستش، قدرت بسیار بالایی داره، قدرت گیرندگیش زیاده و دستگاه عین آب خوردن روش مانور میده و سریع در زیر دقیقه به شما آمار میده. حالا شما چه تو فاصله، دوستان عزیز اینو درک کنید دوستان، چه تو فاصله 500 متری باشید عزیزان من، چه تو فاصله مثلا خدمتون عرض کنم 200 متری 300 متری 400 متری باشید، برای دستگاه دوزینگ فرق نداره. فقط این مسائل امروز اینجا گفتنشون به این دلیل مهم بود که دوستان قدرت واکنش روی ذرات بیاد دستشون، حتی اگر ذرات طلا باشه. شما مگه خیال کردین از مثلا حالا منهای این که بعضی موقع خود رو سطح کره خاکی کره زمین مثلا یک کلوخه طلا پیدا میشه، حالا بگی مثلا 28 کیلو تو استرالیا پیدا کردن، فرض کن 1 کیلو 2 کیلو 10 کیلو هم توی جای تو ایران باشه یا همه جا پراکنده باشه. این بحث بزرگیشه. اگه یک قطعه طلای در این حد باشه، دازینگ اینا در هر فاصله‌ای برای شما تا 1 کیلومتر، من میگم 1 کیلومتر، افراد حرفه‌ای بالاتر از این قدرت دارن پیدا کنن. تا 1 کیلومتر میشه این شیء بزنی، حالا چه تو کو باشه، چه تو دشت باشه، چه تو عمق باشه. ولی این ذراتی که شما اینجا مشاهده میکنید، این همه ذرات، این ذرات خدمت شما عرض کنم قدرت نداره دوست عزیز من. این ذرات این همه قدرت درشون نیست که یک ذراتی شما را بخواد از فاصله 500 متری سطح خودش بکشونه، مگر اینکه حجم زیادی از یک طلای طبیعی در یک محدوده باشه، یا اینکه یک تیکه طلای راف به صورت شاب یا مثل شاب سنگا برخورد کرده به زمین، یا از دل شاب سنگی اومده، یا توی بارش‌های شاب سنگی، یا از جو وارد شده، یا از عمق شسته شده اومده رو و شما این در فاصله زیاد بزنید. ولی این ذرات تحت هیچ شرایطی از فاصله دور ردیابی نمیشن دوست عزیز من. اگرم ردیابی بشن، اون سرعت و قدرت و اون همگرایی که ما مد نظرمون هست نداره. همگراییش ببین دوست عزیز من اینجا دوباره دارم راحت برای شما توضیح میدم. این طلامون، اینم ذرات ذراتی که الان چیز دیگه رگه طلا هستش. ببین من گذاشتم کجا میذارم، همینجا روبرو. ببین دوست عزیز من، فاصله آنچنان چیزی نیست، فاصله حالا من از نزدیک دارم اینو میزنم، شما دقت کنید از نزدیک ببینید سرعت آنتن من در اون حد نیست که من بخوام
اقدام کنم. حالا من یه تیکه طلا اضافه میکنم رو همین، من یه تیکه طلا عمدن اضافه میکنم روی بافت خود همین سنگه. الان قدرت داشته باشید، هرچند طلای امروزی هستش. ببین دوست من، به خیلی راحت، ببین دوست من، خیلی راحت همین حجم طلای چند گرمی که من اضافه کردم فوری رو واکنش من تأثیر داره، اونم تأثیر مستقیم. ببین، ولی اگر من همین طلا را اینجا بردارم حذفش کنم، داشته باش ببین چه اتفاقی میفته دوست من. ببین سرعت من حداقل 1.5 برابر کمتر میشه تا بخواد اینو بگیره. حالا تا فرض کن اینو از فاصله 200 متری بخوای بزنی، دیگه دستگاه با چقدر سرعت پایین به شما آمار بده که شما رو بخواد به سمت این جذب کنه. باز گفتم دوستانی که منظورشونه ذرات همینه که اینجا مشاهده میکنید روی سطح، حالا درون عمق، درون این بافت این سنگ، چون ما پریت داریم و طلای طبیعی هم داریم. این یک ذرات طلایی درونش هست و ضعیفه. متوجه از دوستان باید متوجه بشن که من دارم چی میگم. راجع به اشیاء و اندازه ما داریم صحبت میکنیم. هرچه ابعاد و اندازه اشیاء بزرگتر باشه، خب دیگه راحت از 5 گرم طلا را شما از فاصله 500 متری راحت بیا بزن، ولی این ذره هیچ وقت شما را از 500 متر طرف خودش نمیتونه بکشونه تحت هیچ شرایطی، چون این همه قدرت نداره. دوست عزیزم اینا باید دقت کنید. حالا دوستان میان میگه آقا من زدم سرعتش خوب بوده، سرعتش عالی بوده و متاسفانه مثلا من خوردم به یک چیزی، به یک جای عالی. این محاسبه نادرست سرعت آنتنه. اگه سرعت آنتن درست باشه، سرعت آنتن دقیق باشه، به شما میگه کار ضعیف هستش، کار قوی هستش، یا کار فوق العاده عالیه. وقتی سرعت زیاد باشه دوستان عزیزم، ببین ما ذرات به در نخورمون اینجاست، ذراتی که در این سنگ طلا هستش اینجا. دوباره ببین من در نزدیکی کارم ولی واکنشم ضعیفه. متوجه هستین دوستان؟ واکنش من ضعیفه. اگر الان من یک طلایی بود به همین اندازه، واکنش من 100% در این حالت بود. ببین دوستان من 100%، یعنی در اصلا به ثانیه نمیرسه، 1 ثانیه هم طول نمیکشه که سریع آمار رو به من میده. جایی که در بالاترین بازخورد آنتن باشه و شدیدترین بازخورد داشته باشه، ما باید اقدام به حفاری کنیم، اونم حفاری درست و حسابی و اساسی. دوستان عزیز من الان مثلا بخوام زیر همین ارتفاع همین پله رو داشته باشید، این ارتفاع حداقل بالاخره 1 متر بالاتر هستش. من الان خود همین چیزا میندازم، خود همین تکه سنگو ببین دوست من انداختم پایین. ببین دوست من حالا من بالای سرم، فرق کنید تو عمقه. واکنش دستگاه من رو دوستان عزیز ببینید. واکنش دستگاه من واکنش هستش، ولی واکنش متوسط رو به ضعیف. یعنی آقای دازور دست به حفاری نزن. این واکنش ببین دوست من، بازم این واکنش ضعیفه. واکنش باید سریع باشه. اگر واکنش سریع بود من اقدام به حفاری اینجا میکنم، ولی وقتی من اینو دارم و واکنش آنتن من، ببین دوستان وقتی واکنش آنتن من این هستش، خب من درست نقطه زدم، ولی ارزش حفاری نداره. دوست عزیزم با ما باشید عزیزان. عرض کنم مناطق باستانی میبینیم خوردی به یک نقطه باستانی قوی، این فرمولش چیزی دیگه است، شما را با شدت و قدرت سمت خودش مثل یک آهنربایی که نزدیک آهن باشه میکشونه. ولی اگر خوردی به ذرات، خوردی به مکانهای خالی، خوردی به سازه، خوردی به هر چیزی که ساخته دست بشر هستش، یعنی سازه زیر فاقد اشیاء فلزی با ارزش، خوردی به قنات، خوردی به
گوردخمه خالی. اینا دوستان عزیز اگرم واکنشی بشه، اون واکنش شما را نباید سریع گیج کنه و سریع تصمیم بگیرید. نه دوست من، شما باید با حوصله تصمیم بگیرید و اقدام گام به گام کنید. از چهار جد دوست عزیز من، وقتی یک فرمول یا اینجا بهتون بگم برای اولین باره، وقتی شما یه نقطه یا زدی و خیلی هم روش اتکا داشتی و موندی، حالا بین خودت موندی آیا نقطه من پرقدرت، متوسط، یکم گیجت کرد، شما 4 تا پایه برنج 60-70 سانتی جایی که به شما آمار داد، این نکته کلیدی هستش امشب دارم توی پارت میگم، جایی که به شما آمار داد، جایی که لوکیشن به شما 2x2 داد، شما هر 4 تا از میله های برنج تهیه میکنید. حالا دیگه ایرانیش و چینیش فرق نداره، اینا میله های ارته. اینا را در فاصله 70-80 سانتی از هم، کف 60 سانتی از هم، خطی، به صورت خطی توی یک خط موازی با فاصله 70 سانت 80 سانت الی 60 سانت میکاری و برمیگردی 4 متر 5 متر عقبتر دستگاه میزنی رو نقطت. اگر دیدی بیشترین حجمی بین آنتنای اینا میگن نشانه گذاری بصری، که با چشم خود نشانه گذاری ها رو ببینی و دقت کنی بهترین جایی که دستگاه داره قفل میده کجاست. این را اولین بار هستش در این مدت طی 70 کلیپ دارم به خدمتون عرض میکنم. این نکته طلاییه. چنانچه جات خوب بود یا متوسط بود و شک کردی، بلا به هر گونه شکی چیزی اومد به دلت که آیا این نقطه من خوبه بده، شما روی نقطه‌ای که کار گرفتید، روی لوکیشن 4 عدد میله 60-70 سانتی خرجی هم نداره. آقا ایرانیشو بگیر دونه 100 تومن 60 تومن حالا هرچی، اینا رو ارت میکنید تو زمین، 5 سانت فرو میکنید تو زمین، 5 سانت بره تو خاک، بعد از فاصله 5 متری وایسا لوکیشن تو دستگاه بزن، روی آنتن اول محاسبه کن قدرت تو، روی آنتن دوم قدرت رو محاسبه کن، روی آنتن سوم قدرت رو محاسبه کن، روی آنتن چهارم محاسبه کن. چنانچه تفاوتی بین اینا بود، بیشترین حجمی هم که داشتی اونجا میتونی دست به حفاری بزنی. دوست عزیز من، اینم نکته طلایی بود که در این پارت خدمتتون عرض کردم. دوستان امروز اشارات کلی روی خیلی از مطالب داشتیم، ولی این یک نکته کلیدی بود روی نقطه و روی هدفی که برای شما لوکیشن کاری هم میخواد کارتون انجام بدید و اقدام به حفاری کنید. دوستان عزیز خیلی ارادت داریم خدمتون، از سابسکرایباتون ممنونیم، کانال رو به دیگران معرفی کنید. دوستان الکی هزینه نکنن خدایی، بالاخره چرا هزینه میلیاردی چند صد میلیونی کنه، بیاد با یک دازینگ حرفه‌ای کارشو به نحو احسن انجام بده و اون چیزی هم که لیاقتش هست بهش برسه. دوستان ما این نکته‌ای که الان آخری ویدیو گفتم نکته خیلی کاربردی هستش، اینا انجام بده بعد اقدام به حفاری کن. باید بین این چند تا نقطه‌ای که داری، بالاخره بین این چند تا میله که گذاشتی، بین نزدیک به 1 میله، نزدیک به 1 پایه، یکم شما قدرتتون بیشتر باشه. چنانچه شک داشتی و قدرت یکی بود و رو به متوسط رو به ضعیف بود، به هیچ عنوان حتی 1 سانت هم اونجا خاک برداری نمی کنی. شرط اینه که قدرت گیرایی بالا باشه و بین این 4 میله خطی که روی لوکیشن کار میکنی و میکوبی زمین به فاصله بین 60 الی 80 سانتی متر بینشون فاصله باشه، اونجا شما باید دقت کنید و بیشترین قدرت رو به دست بیارید. بعد میتونید جابجا کنید، میتونید بردارید از سمت غرب بکارید سمت شرق، از سمت شرق بکارید جنوب و شمال. 4 طرف لوکیشنتون رو علامت گذاری کنید. اگر هم دیدید فاصله لوکیشن کم بود، فاصله بین آنتنا را کن 40 سانت.
این نکته را داشته باشید تا پارت بعدی. دوستان مانا و پایدار باشید تا نکات ویژه در پارت های ویژه. مانا و پایدار عزیزان من.